президент روسیه ولادیمیر پوتین روز 15 دکامبر با امضای یک فرمان زمان بود و باش موقتی مهاجران در روسیه را تا 15 ایون سال 2021 تمدید کرد. متن فرمان در سامانه اطلاعاتی حقوقی کرمل چاپ شده است. بر اساس این فرمان پوتین زمان اختیاراً ترک قلمرو روسیه کردن خارجیانی که نسبتشان حکم اخراج صادر شده است تا 15 ایون سال 2021 به قفا انداخته می شود. همین طور به مهاجرانی که زمان بود و باش قانونیشان در روسیه تا 14 مارس سال 2020 به پایان رسیده بود امکان داده می شود که آزادانه و بدون یگان جزای جریمه ترک قلمرو روسیه کنند. سفر چنین شهروندان تنها به کشورهای زادگاهشان بدون عبور ترانزیتی کشورهای سوم اجازه داده می شود. برای مثال مهاجران تاجیک حق دارند که با پروازهای چارتری راست به تاجیکستان پرواز کنند، ولی توسط کشورهای دیگر از جمله با راه زمینی نمی توانند از این امتیاز استفاده برند. بار اول پرزیدنت روسیه بهار سال 2020 در پس منظر اوج پاندمی کرونا ویروس فرمان درباره تمدید زمان بود و باش شهروندان خارجی در روسیه به سبب کرونا ویروس درمانده را صادر کرد. بر اساس فرمان اول پوتین زمان اعتبار ویزا و دیگر اسناد بود و باش مهاجران در روسیه تا 15 ایون تمدید شده و در این مدت به کارخانه و اجازه دادند که خارجیان را بدون اجازتنامه کار به کار بگیرند. بعدا پوتین این سبکی ها برای مهاجران را اول تا 15 سپتامبر و سپس تا 15 دکامبر تمدید کرد و این دفعه یک باره برای 6 ماه دیگر تمدید کرد. تمدید زمان بود و باش مهاجران در روسیه در حال است که بنا به آخرین آمار وزارت کارهای داخلی روسیه در دوره پاندمی شماره مهاجران در این کشور 2 مراتب کاهش یافته. تا 1 دکامبر در روسیه مگی 6 میلیون مهاجر خارجی قرار داشتند. وزارت ساختمانی روسیه هفته گذشته از حکومت آن کشور خواست که برای ورود مهاجران خارجی اساساً از تاجیکستان، ازبکستان و اوکراین اجازت بدهد و این وزارت گفت که در اکثر مناطق روسیه شرکت‌های ساختمانی به دلیل به وطن خود برگشتن مهاجران به کمبودی شدید نیروی کاری دچار شدند.